سلام به شما عزیزان در ایران و هر کجای جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید. جمشید چالنگی هستم. در ساعت 9:30 دقیقه شب تهران سه‌شنبه شب 1 بعد از ظهر به وقت واشنگتن ابری و 6 بعد از ظهر به وقت لندن با شما عزیزان خواهیم بود و بررسی خواهیم کرد مهمترین خبرها و رویدادها رو در عرصه داخلی ایران و آنچه که در عرصه منطقه‌ای و بین المللی در ارتباط با ایران و مردم ایران می‌گذرد. آنچه عباس عراقچی عضو ارشد هیئت ایرانی در مذاکرات اتمی درباره فشار تحریم‌های آمریکا بر حکومت ایران گفته است. افزایش اعدام‌ها در ایران، اظهارات اهانت‌آمیز حداد عادل از کارگزاران ولایت فقیه علیه زنان و دختران ایرانی، قنچه قوامی دختر ایرانی به خاطر علاقمندی به تماشای مسابقه فوتبال والیبال ایران و ایتالیا همچنان در زندان به سر میبرد، و خارج از ایران هنری کیسینجر وزیر خارجه سابق آمریکا و چهره برجسته در عرصه تحلیل سیاسی میگوید حکومت ایران خطرناکتر از داعش برای منطقه و جهان است، و محمود عباس رهبر دولت خودگردان فلسطینی آنچه را که جنگ افروزی سازمان حماس نامید برای فلسطینی ها یک فاجعه بزرگ خوانده است. با من و شما هستند در استودیو آقای ناصر محمدی و در آلمان آقای پرویز دستمالچی. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. بینندگان عزیز، با من و شما هستند آقای ناصر محمدی گرامی پس از غیبتی چند هفته. آقای محمدی چون که میدانید در غم از دست دادن جوان خود عزادار بودند، به همین سبب غیبت ایشون شد در تفسیر خبر در چند هفته. غم ناصر محمدی غم میلیون ها ایرانی بود که طی سالها با آقای محمدی آشنا بودند و با قلب پاک او که طی این سالها همراه و هم غم میلیون ها ایرانی بوده در مصیبت ها و مشکلاتی که داشته و داره. پس از غیبتی چند هفته ای با من و شما هستند همچنان با سنگینی غمی که بر دل ایشان نشسته است. ناصر که خود رو همواره پدر جوانان ایران دونسته و همچون پدری دلسوز برای آنها اندیشیده و زندگی کرده و برای آینده روشن جوانان ایرانی تلاش کرد، اکنون در غم از دست دادن جوان خیش عزادار است. اما همراهی و همدلی او با شما عزیزان سبب آن شد که به برنامه بازگرده و با من و شما باشند در این شماره از تفسیر خبر. به اتفاق شما سلام میگوییم و ابراز همدردی با آقای ناصر محمدی گرامی در استودیو در لندن. آقای محمدی عزیز، درود بر شما جناب چالنگی عزیز و گرامی و جناب دستمالچی و شنوندگان و بینندگان شبکه ایران فردا در هر کجا که هستند، به ویژه هموطنانمون در ایران. من نمیدونم که آیا فرصت این رو دارم که 2-3 دقیقه‌ای در این زمینه صحبت بکنم
یا اینکه بگذاریم بعد از اینکه شما با جناب دستمالچی سلام علیکی کردین، اگر اجازه بدین من بخواهم اجازه بخواهم که چند دقیقه صحبت بکنم اگر امکان داره. حتما بدون تردید، حتما به اتفاق شما خوش آمد میگیم و سلام میگیم به آقای پرویز دستمالچی عزیز. آقای چالنگی، با درود فراوان به شما و بینندگان محترم و اگر اجازه بدید با سلام به جناب محمدی دوست گرامی، و من از این فرصت استفاده بکنم به ایشون به خاطر از دست دادن فرزند گرامیشون تسلیت بگم و اظهار امیدواری بکنم که تن آخر ایشون باشه. بسیار شرایطی سختی است در غربت و از دست دادن فرزند جوان. آقای محمدی با شما هستیم، من و بینندگان و همچنین آقای دستمالچی. حضورتون عرض کنم جناب چالنگی، امتحان بسیار مشکلی است. من حکمت خداوند رو میدونم که عین عدالت هست بدون تردید، اما خب همیشه من در امتحاناش رفوزه شدم. نمیدونم دیگه چرا چنین امتحان سختی رو پیش روی من قرار داده. وقتی مطالعه میکنم میبینم جناب حافظ هم جوان 18 سالش رو وقتی از دست داده، اما اون مرد انقدر عارف است و بزرگ است و به جایی رسیده استش که سراسر دیوان رو نگاه بکنید شاید 3 غزل باشه که در این زمینه گفته، از جمله بلبلی خون دلی خورد و گلی حاصل کرد، باد غیرت به صدش خار پریشان دل کرد، توته ای را به هوای شکری دل خوش بود، ناگهش سیل فنا نقش عمل باطل کرد. قرة العین من آن میوه دل یادش باد، که چه آسان بشد و کار مرا مشکل کرد. حضورتون عرض کنم جناب چالنگی، امیر من 35 سال داشت، به قول اون جمله معروف 35 بهار از زندگیش میگذشت، ولی باید بگویم که 30 سال از این رو در زمستان سرد و نمناک و نمور غربت در واقع به سر بود، و چه بسا همین مسائل باعث شد که خیلی زودتر از اون چی که انتظار میرفت بار سفر ببنده و بره. وقتی که نگاه میکنم میبینم بسیاری از خانواده ها هستند، چه در داخل ایران چه در منطقه که حالا شاهدش هستیم، جوانانی که سر و قامتشون یک به یک بر خاک میفته و حتی خانواده ها اجازه ندارند برگزاری مراسمی بکنند یا حتی ببینند فرزندانشون. آدم وقتی نگاه میکنه خجالت میکشه، اما به هر حال ما این بخت رو داشتیم، من و خانوادم، که بسیاری از دوستان واقعا در این مدت چه با حضور در مجلس، در منزل، چه در مراسم خاکسپاری، چه از طریق پیام‌های اینترنتی، فیسبوک و غیره و غیره، از شاهزاده و شهبانو و جناب اردشیر زاهدی گرفته شخصیت‌های دیگر، دوستان گرامی، تا آیت الله کاظمینی بروجردی که در زندان هستند، پیام فرستادن، تلفنی تماس گرفتن و واقعا سنگ تموم گذاشتن. من میخوام از شخص شما جناب دکتر نوریزاده عزیز و تلویزیون ایران فردا سپاسگزاری بکنم، همچنین سایت های اینترنتی، دوستان دیگر و اونایی که در شبکه فیسبوک پیام دادن، از همه‌شون سپاسگزارم، از جناب علی و دیگر دوستان همینطور، که واقعا تنها نگذاشتن ما رو، ولی به هر حال امیدوار هستم که خداوند یک چنین امتحانی رو واقعا برای هیچ کسی پیش نیاره، که امتحان سختیه، و امیدوار هستم. شما خودتون قبلا به من گفتید که باید حتما در برنامه شرکت داشته باشم و بیان. امیدوار هستم که خداوند این طاقت رو به من بده
که بتوانم اگر خدمتی واقعا ازم برمیاد عرضه بکنم. به هر حال باز هم سپاسگزارم از شما، همه دوستان و همه یاران و همراهانی که چه در مراسم خاک سپاری، چه در حضور و در منزل و راه‌های دیگر ابراز لطف کردن. سپاسگزارم از شما که این وقت رو به من دادید که برنامه پربار شما رو با چند دقیقه وقتم در واقع پر بکنم. شرمندتون هست. بسیار. امیدوار هستیم تمام جوانان ایرانی زندگی سرشار از شادی تندرستی داشته باشند و آینده روشن در برابر خود. هیچ جوان ایرانی چه در غربت چه در داخل ایران غمی نداشته باشه جز تلاش برای سازندگی آینده خودش و کشورش. امیدوار هستیم که جوانان ایرانی که در زندان هستند، در زندانهای حکومت فقیه در ایران به زودی آزاد بشند و در کنار خانواده های خود. و امیدوار هستیم جانکاهی غمی که بر دل مادران و پدرانی که فرزندانشان تا این بیش از 30 سال در ایران اعدام شدند کاهش یابد و دلی سرشار از امید و صبر داشته باشد. با امید به چنین روزی برای شما نیز آرزوی تحمل و صبر داریم و خانواده شما. آقای محمدی عزیز، با شما عزیزم خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. آقای دستمالچی گرامی، آقای عراقچی به تازگی سخنی گفتن. پیش از این گفته بودن، زمینه رو مهیا کرده بودن که ما اگر متحمل تحریم های بیشتری بشیم یا محدودیت های بیشتر، کلمه ای که به کار بردن، خب برای اینکه اعتماد سازی بکنیم ناچاریم این محدودیت ها رو بپذیریم. از زبون سخنگوی وزارت خارجه عضو ارشد هیئت مذاکرات اتمی با 5+1 به تازگی اومدن گفتن به آمریکا ما خبر دادیم و گفتیم در مذاکرات که آقا دیگه بیشتر از این نمیتونیم تحمل کنیم. اما نمیتوانیم تحمل کنیم های یک تهدیده؟ یک چیست؟ شما به ما خواهید گفت دستمال چی؟ من فکر میکنم که سیاست جدیدی رو که در پیش گرفته شد از زمان روی کار آمدن آقای روحانی که با موافقت 100% رهبر مذهبی نظام، من فکر میکنم انتخابات مهندسی شد. مهندسی به این معنا که تقلب شد در انتخابات و آرا رو طوری تنظیم کردن که این جناح از جمهوری اسلامی ببرد. دلیلش هم این بود که تحریم ها عملا کمر جمهوری اسلامی رو شکنده بود و هنوزم زیر بار این تحریم ها هستن. اینها فکر می کردن که با اتخاذ یک سیاست جدید و با بیاناتی رو که آقای روحانی در رابطه با تعامل و گفتگو با به اصطلاح دشمنان انقلاب اسلامی و غیره می کنن، با اینکه لحنشون رو عوض میکنن و در اینجا و یا در آنجا سیاست‌ها رو به طور تاکتیکی عوض میکنن، اینها در نهایت منتهی به آن خواهد شد که تحریم‌ها از بین بروند و بعد از اینکه از بین رفتن، اینها بتوانند، جمهوری اسلامی بتواند کمافه سابق همون سیاست‌ها رو ادامه بده. ولی در مدت یک سالی که گذشت متوجه شدن که آنچنان که فکر می‌کردن نیست و واقعیت هم این استش که در مجموعه یک سال گذشته که برخی از تحریم‌ها تخفیف پیدا کرد و بخش بسیار اندکی از پول‌های مسدود شده ایران آزاد شد،
مثلا فرض کنید که 4 میلیارد و خورده ای، ولی در همین این مدت 6 ماه اخیر بیش از 30 میلیارد جدید از پولهای فروخته شده نفت 2 مرتبه مسدود شد. یعنی اینا متوجه شدن که این چنین نیست، غرب و اون کشورهای 5 به علاوه 1 به این ترتیب نیستش که اینقدر ساده لوح باشن و با چند حرف خوب حکومتگرای ایران تحریم ها رو کاملا از بین ببرن و شرایط رو برگردونن به 10 سال پیش، به 8 سال پیش، به شرایطی که در ابتدای کار بودن. به همین دلیل بعدا متوجه شدن شرایط بسیار سخته و کشورهای 5 به علاوه 1 هم دست از خواستای خودشون مبنی بر این که جمهوری اسلامی به دنبال ساختن بمب اتمی و موشک‌های دوربرد بالستیکی که اینها کلاهک اتمی رو حمل کنه، تا موفق نشن که جمهوری اسلامی واقعا دست از این چیزا خواهد کشید، اینها تحریم‌ها رو بر نخواهند داشت. این حرف آقای عراقچی در واقع اشاره است به این که میتواند گفتگوها به شکست کامل بیانجامد. آقای محمدی، شما هم همینطور میبینین احتمال شکست کامل گفتگوها یا آنچه که آقای عراقچی گفته تهدیدی است؟ بیشتر از این تحمل نمی کنیم. من یاد شاید گفته باشم در محله ما زمان کودکی هم بازی داشتیم که بسیار بسیار اذیت میکرد. توپ فوتبال ما رو روز جمعه برد و پاره کرد و انداخت دور. حالا برمان بچه ها رفتن گفتن آقا کتک زدن این همبازی ما، همکلاس ما، کلاس 4 و 5 دبستان بودیم، من همینجا میگم هیچ نقشی در کتک زدن نداشتم، ولی کتک که خود بلند شد گفت دیگه از فردا اینجا پیداتون بشه باز همین آش همین کاسه. نقشی یک پیروز بازی. آیا آقای عراقچی هم داره همین کار میکنه یا چی هست؟ شما والا آقای عراقچی به اعتقاد من تهدید نکرده جناب چلنگی. آقا دستمنچی به درستی اشاره کردن که اساساً آمدن آقای حسن روحانی بر سر کار با این هدف بود که بیاید و مسئله اتمی رو بتواند حل بکند، و الا میبینیم که از نظر داخلی هیچ چیزی رو نمیتونه دست بزنه، کاری هم نمیتونه انجام بده، کارش هم همین بوده. حالا با این اظهار نظری که آقای عراقچی کردند و گفتن که رسیدن به توافق بسیار بسیار مشکل خواهد بود و ما هم تحمل نداریم، بسیار خوب تحمل نداریم، کاری هم از دستشون بر نمیاد. مسئله این استش که آنچه که باعث شد جمهوری اسلامی بعد از سالها به پای میز مذاکره بازگردد همون فشارهایی بود که از ناحیه تحریم‌ها برش وارد شد و واقعا نظام رو به یه حالتی در آورد که بحران اقتصادی براش ایجاد کرد. و اگر این بحران واقعا در سطحی نبود که احتمال حتی طغیان عمومی پشت سرش هست، چه بسا بر سر میز مذاکره هم نمی نشستن. حالا با این صحبتهایی که آقای عراقچی می کنن، خاطرتون باشه قبلا چه آقای روحانی چه آقای ظریف می گفتن بله ما به توافق می رسیم، هیچ مشکلی نداریم. آقای ظریف گفتن حدود 60-70% رسیده ایم، به توافق رسیده ایم، مونده 30-40%. حالا معلوم می شود اون 30-40% است که بسیار بسیار مهمه و اساساً آنچه که جمهوری اسلامی انتظار دارد به اون صورت پیش نمیره. قضایا هر چقدر که بخواد تهدید بکنه پیش نمیره. قضایا چرا؟ ببینید تردیدی نیست که الان غرب دست بالا رو داره. مدت ها هشدار دادن، اخطار دادن که آقا اگر ادامه بدهید ما تحریم خواهیم کرد. یادمون نرفته در زمان احمدی نژاد میگفتن آقا قطعنامه هر چقدر دلتون میخواد بدید تا قطعنامه دانتان پاره شود، اینا کاغذ پاره است، اینا فلانه. ولی وقتی که از جولای 2012 خرید نفت رو اتحادیه اروپا تحریم کرد و بعد تحریم مبادلات بانکی انجام شد، کار به جایی رسید که جمهوری اسلامی حتی اون مقدار اندک نفتی که به هند و ترکیه و ژاپن میفروشد که اونم به
سطح بسیار پایین رسیده، پول اون رو هم نتونه وصول بکنه. در تمام این یک سال خورده ای که یک سالی که در واقع این مذاکرات ادامه داشته، توانستند همونجوری که آقای دستمانچی اشاره کردن 4,800,000,000 دلار پول خودشون رو از بانک‌های اروپایی آزاد بکنن، که این در مقابل پول‌هایی که الان بلوکه شده اصلا رقمی نیست در مقابل بودجه مملکت که اساساً به حساب نمیاد. بنابراین و بعد مسئله دیگری که آقای عراقچی نمیگویند و اشاره بهش نمی کنند این استش که مسئله موشک ها هست، مسئله حقوق بشر هم هست که حالا بسیاری از اعضای کنگره میخواهند اون هم مطرح بشود، ولی آژانس اتمی یا جمهوری اسلامی اجازه بازدید از پارچین رو نمیده، اجازه بازدید از موشک ها رو نمیده و بدین ترتیب معلوم می شود که همکاری واقعا نمی کنه. اگر هم تازه جناب چالنگی همکاری بکنن، همه این کارا رو انجام بدن، تحریم ها، تشریفاتی که برای لغو تحریم ها وجود داره بسیار بسیار طولانی است و من بعید می دونم که در 24 نوامبر بتوانن به توافق برسن و متاسفانه باید گفت چه بسا که تحریم ها تشدید هم خواهد شد. آقای دستمانچی بیش از 10 سال هست، بسیار بیشتر از 10 سال که این مذاکرات ادامه داره. مذاکرات آمریکا و شوروی در زمان جنگ سرد درباره موشک‌های قاره‌پیمایی که بود نصب کرده بود شوروی در کشورهای یعنی پشت پرده آهنین و لب مرز این کشورهای آهنین برچیدن یا برنچیدن، اینا همش مجموعاً 3-4 سال هم نکشید تمام این مذاکره. این مذاکره چی هست که این همه سالها طول کشیده؟ دلبر جانان من برده دل و جان من و به لحظ برده دل و جان من، دلبر جانان من. چرا؟ ببینید من فکر میکنم که کشورهای 5 به علاوه 1 و در رأس اونا ایالات متحده امریکا در 10 سال گذشته یک استراتژی رو دنبال کردن که کاملا پیروز بیرون اومدن. صرف نظر از این که جمهوری اسلامی اصولا استاد سیاست‌های استراتژیک راهبردی باخت باخته، شما این رو در سیاستی رو که جمهوری اسلامی در اشغال سفارت امریکا داشت و گرفتن گروگان‌های امریکایی داشت نگاه بکنید، در رابطه با جنگ 8 ساله میان ایران و عراق نگاه بکنید و همینطوری بیاین جلو تا سیاست‌های اتمی و تحریم‌ها که در نهایت جمهوری اسلامی همواره سیاست‌های باخت داشته و این بارم به نظر من بازنده کامل هست، هرچند که خودشون همچنان که در جاهای دیگه همواره صحبت از پیروزی میکنن. این یکی از ویژگی های تبلیغاتی دور این یه طرف موضوعه، یعنی جمهوری اسلامی شما میگید این هست، فرض کنیم این منه قضیه غرب، این همه کش دادن و طولانی شدن و برای چی هست؟ یعنی این عدم اعتمادی که هست بعد بازسازی اعتماد، جمهوری اسلامی یا بمب اتم میخواد درست کنه که در به دست آوردن اطلاعات در این زمینه زیاد چیز نیست. اینی که پارچین رو اجازه نمیدن بریم ببینیم، پارچین رو میذارن ببینیم، این بحثیست که من و شما ممکنه انجام بدیم، ولی اطلاعات دقیق میتونه وجود داشته باشه که پشت دیوارهای پارچین چی هست؟ ببینید 100% اطلاعات دقیق دارن. شما موقعی که توجه بکنید که سازمان اطلاعات ملی امریکا آنچه که در آلمان حدود 6 ماه پیش روشن شد، مجموعه مکالمات و مکاتباتی رو که در آلمان انجام میگیره، مجموعه رو یعنی 80 میلیون رو همه رو ضبط میکنه، نه اینکه شنود بکنه، ضبط میکنه و در مواقع لازم شنود میکنه. موقعی که شرایط این برای آلمان این باشه،
برای ایران، جمهوری اسلامی ایران که دشمن امریکا تلقی میشه و کمر به نابودی امریکا گویا بسته، خیلی روشنه که اطلاعات در تمام زمین‌ها بسیار دقیق‌تر انجام. ولی من در پاسخ پرسش شما که تو این 10 سال گذشته چه اتفاقی افتاده و چرا اینقدر طول کشیده، میخواستم چند مورد رو بگم و بگم که چطوری این کشورها گام به گام برخلاف تمام ادعای جمهوری اسلامی ایران، گام به گام زیر پای جمهوری اسلامی رو خالی کردن. از تحریم ها بگذرید، شرایطی رو که الان در عراق وجود داره و موقعیت جمهوری اسلامی در عراق با 2 سال پیش ابدا قابل مقایسه نیست. جمهوری اسلامی از طریق دولت مرکزی عراق در بغداد به مجموعه عراق دسترسی داشت. جمهوری اسلامی از طریق سوریه و کمک‌هایی رو که به اسد می‌کرد به تمام سوریه دسترسی داشت، همچنین در لبنان و همچنین در نوار غزه. شرایطی رو که امروز پس از گذشت این زمان براش انجام گرفته این استش که از مجموعه عراق فقط به بخش جنوبیش در اونجا نفوذ داره و بقیهش یا در دست کردهای عراقی است و یا در دست نیروهای داعشه که خودش تبدیل شده به یک خطر بزرگ برای جمهوری اسلامی. سوریه عملاً 4 بخش شده، به 3/4 اون جمهوری اسلامی در اونجا هیچ گونه نفوذ نداره. شما یعنی معتقد هستین، شما ببینید این بحث دیگه است آقای دستمانچی. یعنی چی؟ یعنی شما این نکته رو مطرح میکنید که غرب آمده این کارها رو کرده در سوریه و عراق که برای اینکه جمهوری اسلامی رو تضعیف کنه؟ نه، ببینید چه دلالی وجود داره که غرب حتما پشت همه این کارها است؟ و دو، برای تضعیف کردن جمهوری اسلامی چرا این همه راه‌های پیچیده‌ای رو بره، از کشتار کودکان ایزدی گرفته تا کشتار بیش از 200,000 نفر در سوریه، برای چی؟ بفرمایید. ببینید من دارم فاکت‌ها رو بیان می‌کنم، این که چه کسی پشت این جریان هست بحث دیگری است. فاکت این هست. همین آخه بحث بر سر اینه که سوال من این هستش که غرب چرا این همه موضوع رو کش داده؟ من نمیگم چه بکنه چه نکنه غرب، میخوام به این نتیجه برسیم که جمهوری اسلامی خیلی معتقد هستن این بازی رو کش داده اتمی تا بتونه زمان بخره برای به دست آوردن بمب اتمی. اما غرب چرا تن به همچی بازی داده اگر این هست؟ ببینید اطلاعات داره، چه سودی داره در ادامه این داستان؟ باز خیلی ها معتقد هستن این رو کرده ابزار دست خودش که تا یک رال آخر آنچه که سرمایه های ملی مردم هست، و بسیاری هم معتقدن اتفاقا غرب عواملی در خود حکومت ایران داره که اونها بازی رو عمدن به سود غرب دارن به پیش میبرن، یا شرکت های غربی. اینا نظراتی است که مطرح میشه، من فقط بازتاب میدم، وگرنه هیچ کشور و دولتی چنین بد بازی نمیکرد از نظر سیاسی. باز نظر ادیس بفرم. ببینید من فکر میکنم حداقل خودم نمیخوام در اینجا جوان پروری بکنم که یک نظریه است که این رو میگه. خب یه نظریه هم دیگه این رو مطرح میکنه که بخشش هم 2 مرتبه فاکته، که در مدت 10 سال گذشته قبل حداقل 1 رقم یا امریکایی ها، فرانسوی ها، حتی روسا و غیره 1 قلم از تسلیحات موشکی و ضد موشکی رو که به کشورهای جنوبی خلیج فارس فروختن $130 میلیارد و خب این در اثر وجود دشمنی به نام جمهوری اسلامی و خطری به نام جمهوری اسلامی بوده. اینا همش هست، اینا بخش های مختلف حوادثی است که اتفاق میفته. من وضعیت جمهوری اسلامی رو به عنوان فاکت میان آنچه که امروز وجود داره، چه در غزه، چه در لبنان، چه در سوریه و چه در فرق کرده.
همونطور که مثلا ممکنه بگیم موقعیت آمریکا هم در منطقه الان موقعیت 10 سال پیش نیست، اینا فرق کرده. یا موقعیت من به شما باز خواهیم گشت، آقای محمدی نظرشون رو در این زمینه بپرسیم. آقای محمدی چرا این مذاکرات به چنین شکلی و سالیان سال ادامه پیدا کرده و ممکنم پس میتونه به همین شکل اگه قرار ادامه پیدا کنه بازم ادامه پیدا کنه، چرا؟ ببینید جناب چلنگی، به اعتقاد من آنچه که برای غرب مهم است این استش که جمهوری اسلامی به بمب اتمی دسترسی پیدا نکنه. اگر تو این 10 سال، اولا یک مسئله رو باید در نظر داشته باشیم، اونجور نیست که بی خبر باشند. هر چی از این وسایل که داره خریداری می شود، نصب می شود، اینا سازمان های اطلاعاتی خبر دارن که جمهوری اسلامی در چه مرحله قرار داره، الان داره کجا میره، در چه مرحله هست. به مرحله، حتی یادتون باشه وقتی گفتن چاشنی رو امتحان کردن، اونا خبر داشتن و بسیار چیزهای دیگر میخواهند به اون مرحله نرسه. اما در این 10 سال بحث بر سر این استش که با مسئله صلح‌آمیز، استفاده صلح‌آمیز از نیروی اتم مشکلی ندارن. این جمهوری اسلامی است که در واقع داره خودش رو بازی میده بیشتر از همه و فکر میکنه که غرب رو گذاشته سر کار، در حالی که اینجوری نیست. غرب اون موقعی که احساس کرد که آره حالا اومدن اورانیوم 20% تولید میکنن و ظرفیتشون به جایی رسیده که 200 کیلوگرم تولید کردن و میتوانند احیانند 2 بمب اتمی از این استخراج کنند و تولید کنند، همونجا دیدیم که تحریم ها رو تشدید کردن و جمهوری اسلامی ناچار شد که این مقدار اورانیوم 20% رو یا رقیقش بکنه یا تبدیل به اکسیدش بکنه، به طوری که خطر از بین بره. حالا فارغ از اون چه که اشاره کردن آقای دستمالچی در مورد منافع مالی که برای بعضی شرکت های غربی، بعضی کشورهای غربی داره، ولی به طور کلی غرب هم بیکار ننشسته بوده. در همین 10 سال هم میبینیم که اندک اندک فشار رو افزایش داده. ببینید، قرار بود نیروگاه بوشهر، حتی میگفتن 10 ماه، 8 ماه، 1 سال بعد از، یعنی اگر انقلاب اتفاق نمیافتاد، به بهره برداری برسه. الان میبینیم روس ها 20 ساله، 22 ساله دارن پولشو میبرن، مخارج اونجا ایجاد میکنن، واقعا منافع رو میبرن و کاری هم انجام ندادن. جمهوری اسلامی الان میخواهد 2 قرارداد دیگر هم با اونها ببنده. بنابراین بسیاری کشورها هستن که در عین حالی که ظاهرا با غرب هستن، مانند همین روسیه و چین، در عین حال با جمهوری اسلامی هم روابطی دارن که بتوانند منافع مالیشون رو تامین کنن. اما همه اینا رو اگر جمع بکنیم، خب غرب باید چه میکرد؟ اشاره کردید به اون دعوایی که تو محلتون میشد و بچه ها پرروهایی که مثلا ایجاد مزاحمت میکردن. خب یه آدمی که توی محله ایجاد مزاحمت کنه، هر روزم گردن کلفتی کنه، هر روزم بیاد فوش این و اونو بده و تهدید بکنه و یا بره بچه های خودش رو بزنه، حداقلش اینه که ترک میکنن این رابطه رو باهاش دیگه. این حداقلشه. جمهوری اسلامی حالا که میبینه در تحریم هست و واقعا حداقل کاری که غرب میتونه بکنه اینه که آقا رابطهشو قطع بکنه، که تازه نکرده هنوز. غرب درست عمل نکرده. واقعا اگر میخواست که به طور کلی، به طور مطلق این حرکت، یعنی این برنامه اتمی رو جلوشو بگیره، میتوانست اقدامات بیشتری بکنه، حتی روابط سیاسی رو هم قطع بکنه. ما یادمون نرفته بعد از ماجرای میکنوش که آقای دستمالچی شاهد زنده شون اینجا هستن، خب کشورهای غربی سفراشون رو همه رو از کشور، از ایران فرا خواندن و داشت اصلا قطع میکردن، ولی این کار رو نکرده است. برای اینکه باز هم خب میگم منافعی واسه شون داره و این منافع تا تأمین میشه بدون خطری که جمهوری اسلامی ایجاد بکنه، بدون خطر بمب، خب اینها هم ادامه دادن. 10 سال هم هست، هر وقت جمهوری اسلامی رفته به اصطلاح بر سر میز مذاکره، بیشتر زمان خریده تا اینکه بتواند، و در اون زمانی هم که خریده جناب چالنگی، واقعا اگر میخواستند
بهره برداری صلح‌آمیز و تولید برق از انرژی هسته‌ای بکنند اینقدر دنگ و فنگ نداره که. خیلی راحت کسی مگه در مورد نیروگاه بوشهر حرفی داره؟ خیلی راحت میتواند زیر نظارت سازمان‌های بین‌المللی همه کاراشونو بکنه. مسئله همون نفوذی که الان اشاره کردن در منطقه داره و تهدیدهایی که میکنه دائما اسرائیل و این کشور و اون کشور رو، خب غرب رو نگرانش میکنه. با همه این احوال من فکر نمیکنم که سررشته کار از دست غرب در رفته باشه و الان هم میبینیم که عملا برگ برنده در دست کشورهای پنجه به علاوه یک است، برخلاف آنچه که جمهوری اسلامی ادعا میکنه. آقای دستمانچی، به طور خلاصه اگه ما بخوایم بگیم چه کسانی از وضعیت موجود در برنامه اتمی جمهوری اسلامی، یعنی از این وضعیتی که هست و ادامه این مذاکرات، ادامه این بن‌بست، ادامه هر چه کرد، سود میبره از نظر مالی، کی هست؟ چی هست؟ چه شرکتی؟ چه کشوری؟ اون چه که روشن هست طرف زیانکار یا زیان برنده یا کسی که خسارت میده مردم ایران هستن. سفره مردم ایران هست که هرچی نگاه میکنین واقعا برمیگرده خالی و خالی و خالیتر شده تا دیگه کم مونده بگن سفره جمع، برعکس بسیاری که در این وسط سفره های رنگین و رنگینتر و رنگینتری پیدا کردن، از گروه های وابسته به رفسنجانی و بیت رهبری بگیرید و تا بسیاری بگیرید. بفرمید. ببینید، به طور بسیار آشکار به هر حال بخشی از جریانات حکومتگران و خود بیت رهبری هست که از این جریانات هم سود مالی میبرند، هم سود سیاسی تبلیغاتی میبرند و با علم کردن دشمن خیالی شیطان بزرگ و شیطان کوچک که گویا میخواهند از صنعتی شدن ایران جلوگیری بکنند و یا انرژی هسته‌ای که حق مسلم ملت است از اون جلوگیری بکنن، تبلیغات میکنن به نفع خودشون. بازنده اصلی ملت ایران هست که باها و هزینه مجموعه این جریان ها باید به صورت بسیار سنگین بپردازه و 8 سال 9 سال گذشته نشون داد که مجموعه تحریم هایی رو که در اثر این سیاست ها انجام گرفته به ضرر ملت ایران و به نفع برخی یا بخشی از حکومتگرا هستن که از این موقعیت استفاده میکنن، به اضافه اینکه در سطح جهانی کشورهایی مثل روسیه و چین از این جریان سودهای سرشار میبرن و حتی خود مقامات جمهوری اسلامی همین یک سال پیش بیان داشتن که چینی ها پولهای فروش نفت رو نگه داشتن و هر چیز بنجلی که هست به قیمت چندین برابر به ملت ایران، به ایرانیان تحویل میدن و به اضافه شرکت‌های تسلیحاتی صنایع موشکی و غیره که در سطح جهانی عمل میکنن از روسیه گرفته و یا شرکت‌های آمریکایی که از این شرایط استفاده میکنن و به کشورهای جنوبی خلیج فارس که ترس دارن از این جریان اتمی ایران اسلحه و موشک و ضد موشک میکنن. آقای محمدی، ببینید در یه همچین شرایطی هست که گفته میشه در داخل حکومت ایران اختلافهایی وجود داره، اختلافاتی که برخی رو به گسترشون رو توصیف میکنن و میبینن، اما در میون آنچه که اختلافات هست در نقطه نظرهای مشترک هم وجود داره، از جمله ستیز یا مخالفت با تأمین حقوق زنان یا سرکوب حقوق زنان. شما ببینید در حال حاضر هنوز که هنوزه، همین امروز بیش از 34 سال از انقلاب اسلامی میگذره، باز یک روز شما در تقویم و تاریخ جمهوری اسلامی سراغ ندارید که مسئولان بلندپایه و ریز و درشت و کارگزاران و عمم و کلاهی حکومت علیه زنان و دختران ایرانی سخنی نگفته باشن. از جمله آقای عداد عادل، فیلسوف و حکیم فقیه که شما هم میدونید عضو انجمن سلطنتی فلسفه بوده در زمان پادشاهی در ایران و اکنون عضو انجمن خاص بیت رهبری هست. بله.
ایشون اومدن باز به نحوی خط و نشون کشیدن برای عرض کنم خدمتون زنان و فلسفه بافی برای حجاب، اما حجابی که آیت الله خمینی و بقیه روحانیون شیعه، ملایان شیعه در مسیر رسیدن به قدرت اون رو آزاد گفتن و گفتن چنین نیست، حجاب امری تحمیدی نیست، آزاد هستن و در اسلام اختیار داده شده که بانوان پوشش خودشون رو انتخاب میکنن در حد محترم و حجاب خیلی تحمیدی نیست. تیتای روزنامه هنوز هست. چرا چنین؟ چرا؟ مشکل کجاست؟ یا موضوع کجاست؟ اینی که بانوان ایران از 23 بهمن تا به امروز هنوز زیر بار خواسته های حکومت فقیه نرفتند، یا شما به ما خواهید؟ حضورتون عرض کنم اگر غیر از این بود جناب چالنگی جای تعجب داشت. مسئله این هستش که حالا این روزها میبینیم که در مسائل داخلی جنگ و جدل بین جناح‌های مختلف به اصطلاح، که اصلا من باور ندارم جناح‌های مختلفی وجود داشته باشه به معنای عامی که در خارج از کشور در کشورهای دیگه هست، گروه‌هایی که در واقع منافعشون در میان هست با همدیگه مسئله داره. حالا من نمیدونم که چرا با آمدن آقای روحانی فکر میکنن که چیزی عوض شده. نه، آقای روحانی آمده است مسئله اتمی رو بتونه با غرب کنار بیاد، کار دیگری نمیتواند بکند. چنان که میبینیم خود رهبر نظام با آنکه خب از مسئله اتمی از مذاکرات حمایت کرده است، هر بار میگوید از اون حمایت میکنیم، ضمن اینکه نباید باید دقت بکنیم باید فلان بکنیم، اونجا دستشو باز گذاشته. ولی در مسائل داخلی این چنین نیست و خیلی ساده و راحت هم میتوانن مردم رو با مطرح کردن مسائل مختلفی هی به قول امروزی ها سر کار بذارن، فکرشون رو مشغول بکنن. اون طرف دارن با غرب کنار میان و خیلی راحت بهتون عرض کنم که مجبورند باج بدن، مجبورند کوتاه بیان عقب نشینی کنن. این طرف میبینی مسئله زنان مطرح، آخه مگه دفعه اوله که مطرح میشه؟ مگه مثلا سالهای گذشته نبوده؟ واقعا در زمان مثلا آقای حتی آقای خاتمی آزاد بودن، حالا یه روز سریشون یه خورده بالاتر رفته ولی واقعا آزادی داشتن، کانون نویسندگان آزادی داشت حتی در همون موقع، نمیدونم روزنامه ها آزاد بودن، عقیده و بیان آزاد بود، هیچ کدومش نبود. الان هم همینه. الان میبینیم که آقای خاتمی، سید محمد خاتمی میگوید بله آقای روحانی خب الان شرایط سختی است، اون فضای امنیتی رو میخواد به فضای سیاسی تبدیل بکند، نمیتونه، خیلی واسش مشکله. اصلا بحث سر اینه که نمیخواهند بکنند. آقای روحانی سالهای سال در مقامهای امنیتی حضور داشته، از موقعی که 30 سالش بوده شده مأمور از طرف آقای خمینی مأمور تصفیه ارتش، بسیاری رو موقع لط و پار کرده تا اومده رسیده مقامهای مختلفی هم داشته. حالا چه انتظاری هستش که ایشون بیاد اصلا این مسائل رو حل بکنه؟ کی بوده که این مسائل وجود نداشته؟ حالا یه روز میگن حجاب و عفاف یا اون نیروی انتظامی باره، الحمدلله هر کسی هم که در اونجا هست به خودش اجازه میده خیلی راحت در همه امور دخالت بکنه. من مثلا فرمانده نیروی انتظامی در بحث فرهنگیش دخالت میکنه، مسئول مثلا وزارت آموزش پرورش در مسائل موشکی دخالت میکنه، هر روزم تهدید سپاه و غیره و ذالک. و یه اشاره‌ای که شما کردین، واقعا این مسئله اتمی و بحث‌ها و اینها اصلا لازمشه اینا داشته باشن که این دشمن فرضی همواره وجود داشته باشه، هر کم و کسری هم هست بندازن گردن اون. آخه ربطی نداره که شما میای مثلا زنها رو راه نمیدین برن والیبال تماشا کنن، اینو میندازین گردن دشمن. خب اینا کلک‌هایی است که متاسفانه آخوندها در آخوندهای حاکم درش استاد هستن و همواره هم تو این 35 سال همین بوده، حلقه رو تنگتر و تنگتر و تنگتر کردن و باز هم خواهند کرد. جناب چالنگی،
آقای دستمانچی عزیز، هنری کیسینجر، وزیر خارجه سابق آمریکا در دوران نیکسون و دیپلمات برجسته آمریکایی که زمین ساز پیمان صلح و پایان جنگ ویتنام نیز شد، ایشون صحبتی داشته و گفته که مصاحبه‌ای که داشته، حکومت ایران به مراتب خطرناکتر هست برای غرب، برای تمدن بشری و برای منطقه تا داعش و امثاله داعش. قرازالود هست حرف آقای کیسینجر، متکی بر واقعیات هست. تفسیر شما رو میشته. من فکر میکنم متکی بر واقعیات، برای اینکه جمهوری اسلامی در واقع یک کشوری است و یک حکومتی است با ساختارهای لازمی یک حکومت و منابع عظیم گاز و نفت و غیره، و حاکم بر یک ملتی که 80 میلیون نفر هستند، در حالتی که داعش حد اکثر چندین ده هزار نفر هستند بدون ساختارهای لازم اجتماعی حکومت و حکومتی و غیره، و اون هم از طرف اکثریت اهل سنت عراق و یا سوریه به این دلیل عمدتاً تحمل و پشتیبانی میشن که در عراق به عنوان مثال شیعیان دولت مرکزی رو در دست گرفتن و اینا رو عمدتاً از حقوق اساسی و مدنیشون محروم کردن. به مجردی که این مشکل برطرف بشه، پشتیبانی و زمینه لازمی رو که داعش رو داعش در عراق و یا در سوریه داعش کرده از بین خواهد رفت و داعش به عنوان یک نیروی تروریستی از بین خواهد رفت، در حالتی که در ایران چنین نیست. ایران یک کشوری است با تمدن حداقل 2500 ساله، 80 میلیون جمعیت و دارای تمام ساختارهای سیاسی، حکومتی، اجتماعی، اقتصادی لازم برای یک حکومت که حکومتی است بنیادگرا، همون خلافت امت امامتی است که در واقع کمابیش داعش همون خلافت اسلامی رو میخواد. جمهوری اسلامی خطرناکتر است، این حرف آقای کیسینجر درست است، تا داعش. آقای محمدی، تفسیر شما رو بشنویم. والا حضورتون عرض کنم جناب شلنگی، قبل از اینکه داعش بیاید و حالا تازه پیدا شده و اعلام خلافت بکنه، 35 سال پیش در ایران اعلام نوعی خلافت رو کردن و گفتن ولایت فقیه، ولی مردم هست، سرپرست مردم هست، اون آدمی که بالای حکومت می نشین است. فقط یک نفر هست که تصمیم می گیره و دستور می دهد و خط تعیین می کنه. و خب خواستگاه گروه های مانند داعش و دیگران رو اگر حساب بکنیم، وقتی بر میگردیم به همین 35 سال پیش، به همین 33 سال پیش، 1982 وقتی جمهوری اسلامی میاد حزب الله رو در لبنان درست میکنه، مگه حزب الله چیز دیگری است غیر از یک گروه تروریستی؟ بعد حماس رو درست میکنه، جهاد اسلامی رو درست میکنه، مگه اینها نیستند گروه های تروریستی؟ حالا مثل قارش داره این گروه ها سبز میشه. بنیانگذار اساسیش خود جمهوری اسلامی است. درست هم گفتن داعش بسیار خطرش کمتر از جمهوری اسلامی. جمهوری اسلامی رو شما نگاه بکنید، داعش من فکر میکنم حتی با مردم خودش اینجوری رفتار کنه که جمهوری اسلامی داره رفتار میکنه. نظامی هستش که حقوق بشر رو اصلا به رسمیت نمیشناسه، علنا هم داره میگه. چجوری بگه که بابا حکومت حکومت خلیفه گری است؟ همه این داستانا رو هم که داریم میبینیم، از انتخابات ریاست جمهوری و مجلس و غیره و ذالک، میبینیم که طرف میاد رئیس جمهور میشه، تازه جرأت نداره در کوچکترین مسئله اظهار نظر بکنه. اگه بگه مثلا مسئله زنان برن والیبال تماشا کنن میشه مکافات. بازم دم احمدی نژاد گرم که دو دفعه در مقابل رهبر اخم و تخم میکرد و خودی نشون داد. خب میبینیم که تمام اون داستانا فقط یه ظاهرسازی است، ولی اصل مطلب خلافت اسلامی نوع خاص شیعه است که خب در جمهوری اسلامی داره. ضمن این که
امکاناتی که جمهوری اسلامی داره و الان نفوذی که در منطقه کرده، خب معلومه در سوریه دیدیم، در عراق دیدیم، در افغانستان، در جای دیگه دیدیم، معلومه که خطرش بیشتر از داعش هستش. اشاره کردم به والیبال قنچه قوامی، همچنان در زندان هست و من همچنان در حیرت که تیم والیبال ایران، ورزشکاران ایران چرا هم تقاضای آزادی نمی کنه. این که مسئله سیاسی نیست. شما اگر، من در برنامه دیگه گفتم، اگر تیم ملی والیبال ایران هست، طبعا تیم ملی بانوان ایران هم هست. بیش از نیمی از مردم ایران بانوان و دختران ایرانی هستند. اگر به سکوت برگزار میکنه والیبالیستای عزیز ما ایرانی و نادیده گرفت میگیرن زندانی بودن قنچه قوامی و هر دختر ایرانی رو، همچنان که فوتبالیستا در مورد دختران در استادیوم های فوتبال، خب طبعا از صفت ملی برای تیم والیبال سوء استفاده میشه. نماینده نیمی از جمعیت ایران نیستید عملا، مگر اینکه اقدامی، تقاضایی، کاری، فشاری، دختر ایرانی میره تماشا کنه تیم ملی والیبال کشورشو، میگیرن و زندان میکنن چندین دختر ایرانی، بعد ایشون میره اسبابشو بگیره، ایشون زندان میکنن. در کجای دنیا چنین میکنن؟ برحال با سپاس از آقای محمدی عزیز و همینطور با سپاس از آقای پرویز دستپاچی گرم، به پایان این برنامه تفسیر برمیرسیم با آرزوی فردایی بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز البرز، توچال، سند و سبلان، الوند، کوه آسماری، کوهساران زگرس، تفتان و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد.